توی دنیای پدافند همیشه غولا برنده نیستن. گاهی اونی که کوچیک‌تره، آرومتره و شاید ارزونتره میتونه یک کابوس واقعی برای یکی از بزرگترین ارتش‌های دنیا بشه. امروز میخوایم در مورد سلاح و موشکی صحبت بکنیم که معادلات آسمان خاورمیانه رو تغییر داده. امروز قراره با هم بفهمیم که چطوری یه تیکه آهن 56 کیلوگرمی شده یک پرونده طبقه بندی شده توی پنتاگون به نام ترس خاموش. موشکی که نه ادعای سرعت مافوق صوت داره و نه قد و بالای خیلی بلندی داره، اما بلده که چطوری شبح شکار بکنه. خوش اومدید به دنیای مخفی موشک 359، شکارچی پرسه‌زنی که هیچ راداری نمیتونه اون رو ببینه. درود بر شما، اینجا کانال نبردآورانه و من هم جلال هستم. امروزم با یک ویدیوی بسیار جذاب و دیدنی از یکی از تاثیرگذارترین موشک‌های ایران، البته داخل پدافند، پیش شما اومدم. یک موشکی که شاید در نوع خودش جزء اولین ها در دنیا باشه، موشکی که توسط ایران اختراع شده و تاثیرهای بسیار زیادی رو داخل همین جنگ کنونی گذاشته. حتما تا آخر ویدیو همراه من بمونید چون مطمئنم که از اون لذت میبرید. ولی اگر تا به امروز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله هم بزنید تا از محتواهای بعدی ما باخبر بشین. لایک هم فراموشتون نشه. الان که من خدمت شما هستم و دارم براتون صحبت میکنم، وضعیت منطقه مثل یک انبار باروته که فقط منتظر یه جرقه است. ایران و آمریکا و اسرائیل توی آتش بس کاملا شکننده گیر کردن. هر کدوم دارن دندوناشون رو به اون یکی نشون میدن، اما توی این شطرنج خونین یه مهره جدید وارد زمین شده که هیچ کس براش برنامه‌ای نداشته. همه عادت کرده بودن که پدافند ایران رو با اون لانچرهای غول‌پیکر و رادارهای بزرگ بشناسن، چیزایی که از ماهواره میشد دیدشون. اما 359 یه فلسفه دیگر رو داره. اون اومده که ثابت کنه برای زدن یک پهپاد 30 میلیون دلاری لازم نیست حتما یک موشک چند میلیون دلاری شلیک بکنی. این موشک جواب داکترین برتری هوایی غربه، جوابی که از دل کارگاه‌های مخفی ایران اومده تا خواب رو از چشم خلبان‌های دشمن بگیره. داستان این موشک از جایی شروع شد که دنیا با تعجب به لاشه پهپادهای پیشرفته آمریکایی توی بیابونای یمن نگاه میکرد. اونجا بود که مدل اولیه این خانواده یعنی 358 خودش رو نشون داد. اما 358 یه سری ایراد داشت، سرعتش کم بود و به هدفهای ارتفاع بالا نمیرسید. مهندسای ایرانی بیکار ننشستن، اونا میخواستن چیزی بسازن که بتونه تا ارتفاع پروازی آواکس ها و ریپر ها بالا بره. اونجوری بود که 359 متولد شد. این موشک یک تکامل واقعیه. طولش رو بلندتر کردن، موتور جتش قوی‌تر شده و از همه مهمتر مغزش باهوشتر شده. حالا دیگه این سلاح فقط یه موشک پدافندی ساده نیستش، قاتل پرسه‌زنه که میتونه ساعتها توی آسمون بچرخه و منتظر لحظه مناسب بمونه. یعنی ایران دیگه منتظر نمیمونه دشمن بیاد توی برد موشکش، موشک رو میفرسته توی مسیر احتمالی دشمن تا اونجا براش کمین بذاره. اما بیایم یک کالبد شکافی عملیاتی بکنیم تا ببینیم این موشک واقعا چی کار میکنه.
بیاین یه فلشبک بزنیم به چند ماه پیش. پهپاد MQ-9 ریپر یا همون غول 30 میلیون دلاری که میگن چشم بینای آمریکاست، داشت توی ارتفاع 30,000 پایی برای خودش گشت میزد. اپراتور پهپاد توی پایگاه خودش فرسنگ ها اون طرفتر، حتی روحش هم خبر نداشت که یه 359 از نیم ساعت قبلتر توی همون محدوده داره دور میزنه. توی گزارش‌های غیر رسمی اومده که 359 جوری عمل کرده که این موشک با سرعت کم و امضای گرمایی خیلی ناچیز خودش رو به زیر شکم پهپاد رسونده و جایی که حسگرهای اپتیکی پهپاد کمترین دید رو دارن رسیده. وقتی پهپاد آمریکایی خواسته دور بزنه، 359 با یک مانور سریع خودش رو به موتور نزدیک کرده و بوم، منفجر شده. ترکش‌های حلقوی موشک موتور توربوپراپ ریپر رو تیکه تیکه کردن. اینجاست که تحلیلگرای پنتاگون مات و مبهوت موندن، چون هیچ اثری از شلیک یک موشک بزرگ پدافندی روی رادارشون ثبت نشده بود. اونا با یه شکارچی خاموش طرف بودن. اما بیاین مشخصات این ترس خاموش رو برای شما بررسی کنیم. بیاین یه مقدار فنی‌تر بهش نگاه بکنیم. اول از همه بریم سراغ موتورش. اون یک موتور توربوجت داره. برخلاف بقیه موشک‌ها که با سوخت جامد کار میکنن، 359 یک موتور توربوجت مینیاتوری داره. یعنی این موشک میتونه سرعتش رو کم و زیاد بکنه. میتونه مثل یک پهپاد بنزین ذخیره کنه و وقتی که هدف رو دید با تمام قدرت شتاب بگیره. سیستم هدایتش تصویرساز حرارتیه. این همون نقطه طلاییه. این سنسور به جای اینکه دنبال سیگنال رادار بگرده، دنبال شکل حرارتی میگرده. یعنی فرقی نمیکنه که هواپیما چقدر مواد جذب کننده رادار یا همون رام به خودش مالیده باشه، تا وقتی که موتور اون هواپیما داغه، 359 مثل یک آهنربا بهش میچسبه، اونو دنبالش میکنه. اما برسیم به نقطه طلایی ترش، لانچر همه جایی. 359 نیاز به پایگاه نداره. از روی وانت ساده، از داخل یک کانتینر کشتی یا از پشت یک کانتینر یک کامیون، میتونه حتی از روی یک ریل متحرک کوچیک توی کوهستان هم شلیک بشه. این یعنی پدافند توزیع شده. دشمن نمیتونه هزاران وانت و کامیون رو توی کل جاده های ایران بمبارون بکنه. پس لانچر 359 همیشه زنده میمونه. اما بریم سراغ قسمت جذابتر ویدیو، چالش خلبان. اما چالش خلبان، چرا باید یه خلبان F-35 بترسه؟ شاید واقعا فکر کنید و از خودتون بپرسید که خلبان‌های F-35 یا F-15 که بهترین سیستم‌های جنگ الکترونیک دنیا مثل ANLAQ 239 رو دارن، چرا باید نگران باشن؟ ببینید، سیستم‌های جنگ الکترونیک یا همون جمرها روی امواج راداری کار میکنن. اونا سعی میکنن رادار موشک رو گیج کنن. اما مشکل اینجاست که 359 اصلا رادار نداره که بخواد گیج بشه. اون با چشم خودش میبینه. وقتی یه خلبان اسرائیلی متوجه میشه که یه 359 توی منطقه است، تنها راهش اینه که از اون منطقه فرار کنه یا با مانورهای حرارتی فلر سعی کنه موشک رو منحرف کنه. اما 359 های جدید الگوریتم تشخیص هدف دارن. اونا فرق بین گرمای مصنوعی فلر و گرمای واقعی موتور جت رو میفهمن. این یعنی خلبان عملاً توی یک قفس آسمونی گیر میکنه. و برسیم به قسمت بعد، شبکه محوریش، چشمای دور توی دستان نزدیک. یه سوال فنی دیگه اینجا پیش میاد. این موشک کوچیک که رادار نداره، چطور میفهمه هدف کجاست که بخواد بره سمتش؟ اینجاست که قدرت شبکه‌ای پدافندی ایران وارد میشه. رادارهای گورپیکری مثل قدیر یا مراقب که هزاران کیلومتر رو میبینن، هدفشون رو شناسایی میکنن. اونا اطلاعات رو به صورت کدگذاری شده و BC به نزدیکترین لانچر 359 مخابره میکنن. وانت حامل موشک بدون اینکه خودش راداری رو روشن کنه و جاش لو بره، دستور شلیک رو دریافت میکنه و موشک شلیک میشه و به سمت محدوده هدف میره. وقتی که به نزدیکی هدف رسید، چشم خودش رو باز میکنه و شکار رو تموم میکنه. به این میگن شلیک کور و انهدام دقیق. این دوتا موضوع کاملا مقابل هم قرار میگیرن، ولی توی این معادله بسیار
اما بیایم ببینیم که اصلا نمونه‌هایی هم در سطح این موشک در دنیا وجود داره یا نه. توی دنیا فقط چند تا کشور هستن که روی موشک‌های پرسه‌زن پدافندی کار کردن. روسیه مدل‌هایی داره، اما 359 ایران یه ویژگی داره که بقیه ندارن: تجربه واقعی جنگ. این موشک توی یمن، خلیج فارس و مرزهای شمالی ایران تست شده و هر بار اصلاح شده. در مقایسه با سیستم پاتریوت آمریکا، 359 هزینه نگهداریش تقریبا صفره. پاتریوت برای زدن یه پهپاد باید یه موشک 3 میلیون دلاری شلیک بکنه، اما ایران با 50,000 دلار نهایتاً همون نتیجه رو میگیره. این یعنی جنگ اقتصادی نابرابر. توی بعد اقتصادی و روانی لرزه رو واقعا به تن سوخت‌رسانا و هواپیماهای بزرگ خیلی زیاد میرسونه. واقعا باید با هم صادق باشیم. 359 شاید نتونه یه جنگنده F-16 رو که از رادار داره فرار میکنه و داره مانورهای خیلی سنگین میده رو به راحتی بزنه، اما یه هدف خیلی بزرگتر و مهمتر مثل هواپیماهای سوخت‌رسان و آواکسا رو و هواپیماهای غول‌پیکر رو که کند هستن و نمیتونن مانور بدن و به راحتی هرچه تمامتر میتونه بزنه. 359 کلا طراحی شده تا این شارگا رو بزنه. تصور کنید که یه خلبان یه سوخت‌رسان آمریکایی توی آسمون دریای عمان نشسته و میدونه یه جایی اون زیر توی یه قایق تندرو یا توی یه کانتینر یه 359 منتظرشه. این یعنی فشار روانی خیلی زیاد. اما بیاین بازتاب جهانی رو ببینیم که توی دنیا در مورد این موشک و در مورد این همه شکاری که انجام شده چه حرفی میزنن. اندیشکده‌های غربی مثل مؤسسه مطالعات جنگ ISW میگن که ایران با این سلاح مفهوم منطقه پرواز ممنوع رو عوض کرده. قبلا فقط ابرقدرت‌ها میتونستن منطقه پرواز ممنوع ایجاد کنن، اما حالا ایران با یه هزینه خیلی کم آسمون منطقه رو برای پرنده‌های دشمن ناامن کرده. رسانه‌های معتبر نظامی میگن 359 باعث شده که آمریکا توی فرستادن پهپادهای شناساییش به نزدیکی مرزهای ایران تجدید نظر کنه. این یعنی بازدارندگی بدون شلیک حتی یک گلوله. بیایم یه تحلیل و یه جنبندی داشته باشیم. اگر خدایی نکرده بخواد دوباره یک جنگ سنگین‌تر و درگیری‌های خیلی بیشتری که توی هم چند وقت پیش دیدیم بیشتر از اون شاهدش باشیم، 359 نقش یک لایه پنهان رو بازی میکنه. وقتی که سیستم‌های راداری اصلی ایران زیر فشار جنگ الکترونیک باشن، 359 مثل یک ماهی کوچیک توی اقیانوس پخش میشه و از هر گوشه‌ای میتونه یه ضربه بزنه. شانس موفقیت این موشک در برابر پهپادها بالای 90% و در برابر هواپیماهای پشتیبانی بالای 70%. این عدد برای سلاح ارزون قیمت یه پیروزی بزرگ مهندسی محسوب میشه. و در نهایت 359 فقط یه موشک نیست. این سلاح ترجمه هوش ایرانی در برابر ثروت غربیه. در این روزایی که آتش‌بس مثل یه شیشه نازک هر لحظه ممکنه بشکنه، این شکارچی‌های پرسه‌زن دارن به همه یادآوری میکنن که آسمون این سرزمین دیگه حیات خلوت هیچ کسی نیستش. مهندسای ایرانی ثابت کردن که برای دفاع از خاک همیشه نیاز به بودجه‌های نجومی نیستش. گاهی یه ایده نو و یه چشم بینا میتونه جلوی بزرگترین ارتش‌های دنیا بیسته. اما به نظر شما قدم بعدی ایران توی این جنگ تکنولوژیک چیه؟ آیا برنده نهایی این نبرد اونیه که پیشرفته تره یا اونیه که باهوش‌تره؟ حتما برای من داخل کامنت ها این رو بنویسید. امیدوارم که از ویدیوی امروز ما رضایت داشته باشین. من سعی کردم ویدیو رو یه مقداری کوتاه‌تر برای شما آماده بکنم تا همه بتونن اون رو ببینن و از دیدن اون لذت ببرن. حتما در مورد مدت زمان ویدیو و در مورد اطلاعاتی که بهتون ارائه کردم هم برای من بنویسین که آیا رضایت داشتید یا نه. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.